بسم الله الرحمن الرحیم. فلسفه آدم و حوا. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. فصل اول. فلسفه ازدواج و زناشویی. صفحه 5. بسم الله الخیر الواصلین. 1. زندگی انسان چیزی جز رابطه و مبادله و داد و ستد و معامله و دریافت و پرداخت با جهان و جهانیان نیست که شدیدترین این واقعه با هم نوعان است. آدمی حتی آنگاه که بی توجه در خیابان عبور می کند نیز با هر رهگذری دارای ارتباطی می شود و در یک آن چیزی می دهد و چیزی می گیرد و معامله و رابطه‌ای در ناخودآگاه فرد با کل آدم‌ها در خیابان رخ می دهد. در هر نگاه، هر چند سهوی و ناخودآگاه، چیزی مبادله می شود. آدمی حتی در تنهاییش به طور اتوماتیک در هر لحظه مشغول مبادله با جهان و جهانیان و آدم هاست. آدم ها هر یک با باری از معنا و انرژی خوب و بد بر او وارد می شوند و چیزی به او می دهند و چیزی از او می گیرند و می روند. این واقعه حتی در خواب هم ادامه دارد. آدمی چیزی جز رابطه نیست و چون دارای روح است شدیدترین و عمیقترین ارتباط را با هر چیزی برقرار می کند و مهمترین خاصیت روح انسان در برقراری ارتباط است و لذا قویترین روح‌ها از عمیقترین ارتباطات برخوردارند. و رابطه زن و مرد هم یکی از این ارتباطات است و بلکه شدیدترین ارتباط انسان در جهان است و عمیق‌ترین مبادلات در این رابطه رخ می‌دهد. زیرا روح با تمامیت خودش در این رابطه وارد می شود و لذا روحانی ترین رابطه انسان با جنس مخالف و خاص با همسر است و لذا سرنوشت سازترین رابطه هاست. زیرا بیشترین مبادلات در این رابطه ممکن می شود. در این رابطه خود روح مبادله می شود، در حالی که در سایر روابط روح بستر و عامل برقراری رابطه است و نه موضوع مبادله. ولذا ازدواج واقعه مبادله روح دو انسان است که شدیدترینش در ازدواج عاشقانه رخ می دهد. 2. درست مثل هسته اتم که اساس عالم ماده است، ازدواج و زناشویی و خانواده هم اساس تاریخ تمدن و علوم انسانی و اجتماعی است و به میزانی که امروزه این علوم از اصل و اساس خود دور شده اند، از رسالت حقیقی خود و از علمی بودن ماهیت خود بیگانه شده اند. بنابراین پرداختن به این مسئله به معنای رجعت دوباره به اصل و اساس همه علوم انسانی و اجتماعی و حتی پزشکی است و نیز علوم دینی. 3. در قرآن کریم می‌خوانیم که خداوند از هر چیزی یک زوج آفریده است و این زوجها دارای ماهیتی متضادند و در عین حال به لحاظ وجودی مستقیما از یکدیگر و بی همدیگر موجودیتی ندارند. و این ذات معنای دیالکتیک به عنوان محور اندیشه و علم و ادراک بشر است و به مثابه روح پدیده شناسی می باشد تا آنجا که آخرین موضوع جهان اندیشه همانا درک راز این وحدت ازداد و دو قلوهای عالم وجود است و این مسئله برای وجود انسان به خصوص در عرصه خودشناسی و انسانشناسی و همه فرآورده‌های بشری به مثابه ام المسائل است. همانطور که هر فرد بشری به وضوح احساس می کند که کلیه سرنوشت او در رابطه‌اش با جنس مخالف قرار دارد. 4. نیاز آدمی به جنس مخالفش بسیار عمیق‌تر و اسرارآمیزتر از آن اموری است که او می‌فهمد و برایش تدبیر می‌کند. آنچه که نیاز جنسی نامیده می‌شود خود وسیله است برای ارضای نیاز برتر و عمیق‌تر، همانطور که نیاز انسان به غذا خود عمل خوردن نیست، بلکه مواد حیاتی موجود در آن است و نیز موادی که در بدن انسان به واسطه غذاها پدید می آید که در خود غذاها حضور ندارند. همانطور که نوع غذا و آداب غذا خوردن و کم و کیف تغذیه در افکار و احساسات آدمی نیز اثر دارد.
رابطه جنسی کمتر از غذا نیست. همانطور که فی المثل می‌دانیم که عارفان و علما و پیامبران دارای رژیم غذایی ویژه‌ای بودند، یعنی همانطور که در کتاب اوپانیشادها آمده، آدمی همانطور فکر می کند و احساس دارد که غذا می خورد. بنابراین نوع همسر و کم و کیف رابطه جنسی و عاطفی با همسر هم در اندیشه و معنویت و روحیات بشر اثری به سزا دارد. آدمی به هر چیزی که نیازمند تر است، سرنوشت و روح و جان او از آن چیز اثر بیشتری میپذیرد. و لذا مسئله ازدواج و زناشویی و رابطه جنسی مهمترین نقش را در ماهیت و سرنوشت هر بشری ایفا می کند. و لذا انسان عاقل این امر را در رأس اهداف و اولویت‌های زندگیش قرار می دهد و مسئله ازدواج در زناشویی را فقط از چشم نیاز لحظه‌ای جنسی نمی بیند. 5. هر منی محصول توهای زندگی خیش است و مهمترین توی زندگی هر فردی همسر است. هر فردی از والدین خود حیات مادی می‌یابد، ولی از همسر خود حیات معنوی و انسانی و روحانی حاصل می کند. پس آن که همسر را فقط از چشم پایین تنه و معیشت می نگرد، از همان آغاز سرنوشت انسانی خود را با مادیت جهان پیوند زده و خود را محکوم به جمادیت و حیوانیت جهان ساخته است. 6. هر کسی از همسرش توقع یک دوست، همدل، هم فکر و هم سرنوشت و یار و یاور را دارد تا به یاری او سعادتمند گردد، ولی به زودی در میابد که گویی با خصم خود وصلت نموده است و آن هم شقی‌ترین دشمنهایش. و این سرآغاز بیداری بشر است و به خودآیی و اندیشگری و تفکر جدی، زیرا مواجه با نخستین تضاد در اعماق تن و دل و جان و اندیشه خود شده است. بزرگترین اندیشمندان جهان کسانی بودند که از این بیداری نگریخته و درباره اش تا به آخر اندیشه کردند. و این عمیق‌ترین و وجودی‌ترین نوع اندیشه و معناگرایی در بشر است که نهایتاً انسان را به خدا می‌رساند. همه پیامبران بزرگ نیز چنین بودند: آدم و حوا، ابراهیم و هاجر، عیسی و مریم مجدلیه، محمد و خدیجه، علی و فاطمه. 7. در پس پرده همه مردان بزرگ زنانی پنهان و آشکار بودند که موتور محرکه کل معنویت آنها بودند: سقراط، بوعلی، رابعه، سوفا، داوینچی، کیرکگارد، نیچه، کافکا، هو، سالومه، سیمون دووار و غیره. 8. اندیشه و تعمق جدی در ذات رابطه با جنس مخالف و همسر به مثابه اندیشه در ریشه حیات و هستی آدمیت خیشتن است. تنها معنا و تفکری که انسان را به خدا رسانیده است، همانطور که آدم ابوالبشر هم مقام نبوتش را در رابطه با حوا یافت. وجود حوا بود که او را از بهشت به عالم برزخ کشانید و جهانش را دگر ساخت و او را بیدار نمود. همسر عالی ترین دشمن است، یک دشمن الهی و متافیزیکی است و هر که این امر را در نیابد و در آن تفکر نکند و از آن بگریزد و کورکورانه این دشمن را محکوم سازد و از او انتقام بستاند، بزرگترین دشمنی را با ذات انسانی خود نموده است و احمق و بی وجود از جهان می رود. 9. گریز از ازدواج و زناشویی گریز از هستی انسانی خیش است. زناشویی کارخانه وجودیابی روحانی بشر است. رابطه زناشویی جادویی ترین رابطه است که در کل کائنات پدید آمده است و قلمرو به همه اسرار است. 10. هر کسی در رابطه با همسرش یا به خدا میرسد و یا به ابلیس، به هر حال رشد می کند و این معنویت بشر است. 11. همانطور که شکافتن هسته اتم و علوم هسته‌ای منشأ اصلی مدرنیسم و هزاران علوم و فنون مدرن و بی سابقه است،
شکافتن هسته رابطه زناشویی و کشف اسرار آن نیز تعیین کننده سرنوشت نهایی انسان در جهان است و منشأ همه علوم حقیقی در انسان شناسی و جامعه شناسی و روانشناسی است و بشر مدرن متاسفانه از این هسته انسانی و روحانی مستمراً در حال دور شدن است و به همین دلیل جهل و ناکامیش در این رابطه حتی در حال زیر پا نهادن این پیوند می باشد و این می تواند منشأ انهدام وجودی و معنوی و حتی فیزیکیش در جهان باشد. 12. ازدواج و طلاق برای هر بشری به مثابه مهمترین واقعه زندگی اوست و اگر او این مهمترین واقعه زندگیش را تا به اعماق درک نکند از زندگی خود هیچ نفهمیده است و جاهل از دنیا می رود. 13. به لحاظ اعتقاد مذهبی نیز حوا جمال باطن آدم است و به لحاظ عرفانی جلوه‌ای از جمال پروردگار محسوب می شود. این باورها نیز سندی دیگر بر اهمیت درک رابطه آدم حوایی می باشد. همانطور که یک مرد عاشق معشوق خود را همانطور می پرستد که خدا را و یک زن عاشق هم مردش را هیچ کمتر از خدا نمی یابد و بلکه در چنین رابطه است که زن یا مرد برای نخستین بار با حقیقت خدا و مسئله پرستش آشنا شده و ایمان می آورد. این است که در قلمرو ایمان عرفانی که عالی ترین نوع ایمان مذهبی است همواره یک عشق آتشین جنسی به عنوان پشتوانه حضور دارد و عشق لاینفک عرفان است. 14. عشق جنسی را عشق مجازی خواندند، ولی هیچ کس بدون این عشق مجازی به عشق حقیقی نرسیده است. همانطور که کل عالم هستی به مثابه عالم مجاز و برزخ است و نه هستی حقیقی، ولذا هر که این عشق را به بازی و مبادله و معامله دنیوی گرفت کل سرنوشت خود را تباه کرده است. 15. انسان اهل معرفت با همسرش همان معامله‌ای می کند که با خدایش: تقوا، سخاوت، از خودگذشتگی، صبر، اخلاص، انجام وظیفه و خشوع. 16. کسانی که با همسر خود آداب دین و معرفت و تقوا را به جا آوردند به خدا راه یافتند و رستگار شدند. 17. باور عامه بشری این است که ازدواج و انتخاب همسر نیز یک امر الهی و ازلی و خارج از اختیار بشری می باشد و واقعی است که در آسمان نوشته شده است و لذا آن را قسمت می دانند. در قرآن نیز این معنا وجود دارد که این خداست که برای هر کسی از جنس نفس خود او همسری قرار می دهد. پس همسر هر کسی در هر مرحله از زندگیش همانی بوده که می بایست باشد و هیچ خطایی در کار نبوده است و اگر طلاق و ازدواج مجددی رخ می دهد بدان معناست که نفس فرد دگرگون شده است، در حالی که همسرش راکد مانده است و یا همسوی او حرکت نکرده است، چه به سوی حق و چه باطل. 18. اگر همسر هر کسی از نفس خود اوست، پس چرا دشمن او عذاب در می آید؟ همانطور که در قرآن هم همسر هر کسی دشمن ایمان اوست، یعنی دشمن ایمنی و آرامش و عزت اوست و هر مردی که به سوی جهنم می رود تنابی برگردن دارد که در دست زن اوست که او را به دوزخ می کشاند. این یعنی چه؟ مگر اینکه به این نتیجه برسیم که هر کسی ذاتاً دشمن خیشتن است و لذا همسرش هم که هم جنس او و جمال باطن اوست طبعاً باید دشمن او باشد، همانطور که در قرآن آمده که انسان خصم آشکار خیش است و این همان معنای کفر ذاتی بشر است. 19. عشق مرد به زن هم درست عشق او به نفس خیشتن است و زن به زودی بر این امر آگاه می شود، زیرا زن جمال نفس مرد است و لذا عشق جنسی بیان اشد خودپرستی است برای زن و مرد.
پس اگر چنین است، عشق جنسی یک عشق کافرانه و بلکه بیان اشد کفر است و خودپرستی، و لذا همه جنایات بشری به طریقی ریشه در این عشق دارد. پس واضح است که انسان خردمند بایستی این عشق را در خود شدیداً مهار کند و بلکه بایستی با این عشق در خویشتن جهاد نماید، و این محور جهاد اکبر برای هر بشری می باشد، مخصوصاً مردها، تا دل و جان و روح خودش را از خودپرستی که عین شیطان پرستی است برهاند، زیرا پرستش از آن خداست و اصلاً انسان فقط در جریان این نبرد بر علیه دل خویشتن است که راه خدا را می یابد و نهایتاً به او می رسد، که مشهورترین مثال این واقعه همان جهاد ابراهیم بر علیه دل خویش است که همسر و فرزند محبوب خود را در بیابان برهوت عربستان به امان خدا رها کرد و از این واقعه به مقام امامت رسید، یعنی خدا را در دل خود یافت. و این است رابطه بین عشق مجازی و عشق الهی. 20. مردی که بتواند دلش را از عشق همسر و فرزند پاک کند و خانه خدا سازد، تازه میتواند آنها را برای خودشان دوست بدارد که نژاد پرستی و خودپرستی نباشد، و بلکه محبت راستین همین است. و لذا خداوند میفرماید که اگر کس دیگری را دوست بدارد و راست بگوید، خداوند را بسیار شدیدتر دوست می‌دارد، و در غیر این صورت او عاشق نفس خودش می باشد و همسر و فرزندش فقط ابزارهای خودپرستی او هستند. 21. فقط دلی که خانه خدا شده است صاحبش می تواند همه را دوست بدارد و در جمال حوا جلوه‌ای از جمال پروردگارش را دیدار کند. این امر درباره حوا هم نسبت به آدم مصداق دارد. 22. در قرآن کریم می‌خوانیم که خداوند ظاهر و باطن هر چیزی است، ولذا ظاهر و باطن انسان هم که خلیفه اوست میباشد که این کمال واقع است، و آدم و حوا به مثابه ظاهر و باطن یک وجود واحدند. وصف خدایگونه عارفان از جمال زن از چنین واقعی برمیخیزد. 23. ولذا رابطه جنسی بین آدم و حوا اگر بر صدق و معرفت و وفا و ارادت باشد، متافیزیکی ترین واقعی است که در عالم خاک رخ می دهد و مهد معراج و دیدار با خدا می تواند بود. در غیر این صورت عرصه سقوط در درک اسفل السافلین است، و این است که عمل زنا در حقوق مذهبی در رأس همه گناهان قرار دارد، همانطور که امر عصمت هم در رأس همه ارزش‌های دینی قرار دارد. عصمت فقط به معنای خویشتن‌داری در قبال نامحرم نیست، بلکه برقراری رابطه‌ای صادقانه و شریف و پاک و همدلانه در رابطه جنسی با همسر نیز می باشد. و این است که چه بسا آدم‌هایی که بعد از ازدواج تازه به راه فسق و زنا می روند، زیرا حقوق رابطه زناشویی را ادا نکردند و این رابطه قدسی را به فساد کشانیده و با آن معامله شیطانی نمودند، یعنی از یکدیگر فقط به عنوان ابزاری جنسی یا معیشتی استفاده کردند و بس. 24. زنای در رابطه زناشویی امری است که به ندرت از آن سخن رفته است، در حالی که به مراتب مهلکتر از زنای با غیر همسر است. رابطه جنسی بین دو انسان که واقعا همسر و همدل نباشند در حکم زناست، زیرا در چنین رابطه‌ای همواره فرد سومی در روان طرفین دخیل می شود و این از زنای با غیر همسر به مراتب پلیدتر و لذا حاصلش مخربتر است. و این است که مفاسد اخلاقی و جنسی در افراد متأهل به مراتب شدیدتر است و امکان فساد را عمدتاً افراد متأهل برپا داشتند و استمرار می دهند. جنون جنسی حاصل ازدواج‌های سیاسی و تجاری و صرفاً جنسی است. اساس این ازدواج‌ها بر زناست. 25.
کسی که به همسر خود وفا نکند به هیچ امری از باورهای خودش هم نمیتواند وفا کند، زیرا همسر جمال باطن است. خیانت به او خیانت به خویشتن است. 26. ازدواج واقعی عهد بستن با خویشتن است و وفای به آرمانها، باورها، احساسات و ارزشهای خویشتن. و این است که ازدواج اساس دین و مدنیت و تربیت و معرفت و انسانیت است و فرار از ازدواج به هر بهانه‌ای واضح ترین بیان کفر است، مخصوصاً به بهانه قداست و ریاضت که اشد کفر یعنی نفاق است. ازدواج نیمی از دین نیست، بلکه نیمه اول دین است و این است که پیامبر اسلام آن را سنت دین خود نامیده است، زیرا سنت ویژه دین محمد همان معراج و دیدار با خداست و این است که دین محمد دین جمال است و تنها دینی که در آن به جمال پیامبرش سلام و صلوات می‌فرستند. 27. در عشق به جنس مخالف و ازدواج دل آدمی زنده می شود و بیدار شده و به خود می آید. حق و ارزش این رابطه اساساً به همین امر است تا این دل زنده شده به جنس مخالف که نفس خیشتن است آماده برای این پذیرایی خداوند شود، یعنی آدمی دل از خود بکند و آن را به خدا بخشد تا در آن مقیم گردد تا انسان خلیفه خدا شود و هدف خلقت انسان تحقق یابد. 28. کل واقعی عشق جنسی و زناشویی دو مرحله است: دل دادن و دل کندن، ولی بسیار اندکند کسانی که حاضرند دل بکنند الا به جبر و زور و زجر، تا آنجا که در این دل کندن چه بسا دوباره دل می رود، در حالی که دل بایستی به معرفت و اختیار از جنس مخالف باز پس گرفته شود تا به صاحب اصلیش یعنی خداوند سپرده شود، تا دل به کمال حیات و هستی ارتقا یابد و این است وصال حقیقی و وجودی. 29. آدمی تا دل از جنس مخالف به صلح و دوستی نکند نمیتواند او را دوست بدارد و لذا عاقبت آن به کینه و نفرت ابدی میرسد که این کینه دل را میمیراند. 30. عشق به جنس مخالف و همسر به این دلیل محکوم به کینه و نفرت و انتقام است که عین عشق به خویشتن و خودپرستی است و خودپرستی ذاتاً بر بشر حرام است و انسانی که خود را میپرستد جبراً به عداوت با خویشتن میرسد و دشمن مصلحت‌ها و ارزش‌های وجود خود میشود و این همان جنون حاصل از کفر و عشق جنسی است، الا اینکه انسان این عشق را قبل از تباهی تبدیل به احسن نماید، یعنی تبدیل به عشق الهی کند که عشق به خالق است که عاشق انسان است، زیرا انسان را خلیفه خود در جهان ساخته است و لذا عشق فقط او را سزاست و فقط اوست که به عشق انسان پاسخ مثبت می‌دهد ولا غیر. 31. عشق دو جانبه فقط و فقط عشق بین خالق و مخلوق است و وجود آدمی واضح ترین دلیل بر عشق خداوند به انسان است و این است که هر کسی که اهل خودشناسی باشد بر خداوند عاشق می شود، زیرا دلایل عشق او را به خودش می یابد. عشق او به انسان علت عشق انسان به اوست. 32. عشق به خداوند تنها عشقی است که آدمی مستمراً کم می آورد و حریف محبت و الطاف الهی نمی شود و لذا چاره‌ای جز فنای خود در قبال او نمی یابد و عاشق فنای خود می گردد و این است راز فنای عارفان در عشق او. 33. عشق به پروردگار عشق عرفانی است، یعنی فقط سالکان خودشناسی به این عشق می رسند، زیرا او را در لحظه به لحظه زندگی و احوال و اعمال و نعمات زندگی خود می یابند. لذا عشق الهی تنها عشقی است که تماماً بر معرفت و علم و آگاهی بنا شده است، درست در نقطه مقابل عشق به جنس مخالف
که سراسر کوری و کری و جنون و توهم و مالیخولیاست و لذا مترادف با جنون است. 34. خودپرستی حقیقی و برحق همان عشق الهی است که فرد در ذات حق مستحیل و فنا شده و با او یگانه می شود و او را خود و خود را او می یابد و لذا این عشق در حیات اجتماعی سراسر ایثار و کرامت و رحمت بر خلق است. 35. عشق الهی اجر گذشتن از عشق جنسی است به میل و اختیار. گذشتن از عشق جنسی به معنای ایثار است در معنای واقعی کلمه، زیرا عشق جنسی غایت خودپرستی غریزی و کور است و لذا گذشتن از عشق جنسی فرارفتن از چاه طبیعت غرایز است که مترادف با ایثار در حق جنس مخالف است و تمام دنیای خود را به جنس مخالف وانهادن. 36. در عشق جنسی و زناشویی تمامیت نفس فرد درگیر و برون افکنی می شود در وجود معشوق یا همسر و لذا اینک هنگام دست کشیدن از تمامیت خود است و رها شدن از کل خودی که اینک در وجود معشوق متبلور شده است تا دل از غیر او پاک شده و آماده برای پذیرایی از حضور پروردگار باشد و این است حق عشق جنسی به عنوان زیربنا و مقدمه واجب عشق عرفانی. 37. رهایی از اسارت عشق جنسی جز به یاری یک پیر و مراد عرفانی به مثابه امام ممکن نیست، زیرا آدمی خود نمیتواند دست و دل از خود بشوید. 38. عشق جنسی هم میتواند سکوی پرش به عشق عرفانی باشد و هم چاه سقوط در کینه و ضلالت و عداوت و جنون. 39. بزرگترین عذاب حاصل از عشق جنسی همانا ابتلای به شجره ممنوع است به معنای پرستش شجره خود بر روی زمین که به صورت پرستش جنون‌آسای سنت پدران و فرزند پرستی بروز می کند و فرد را به هر نوع گناهی سوق می دهد و این عذاب جبر تاریخ است به زبان فلسفه مدرن که فرد به همه چیزهای زمانه مبتلا می گردد و از حداقل آزادی و اختیار اراده هم سلب می شود و این عشق به نژاد است که در تضاد با عشق نزادی یعنی عشق الهی قرار می گیرد و فرد به سوی کفر آشکار می رود و آن تنابی که به دست زن و برگردن مرد به سوی دوزخ کشیده می شود همین تناب شجره و فرزند پرستی می باشد. 40. عذاب دیگر حاصل از عشق جنسی عذاب جنسی و نقصان رابطه شهوانی است که در زن و مرد هر کدام به نوعی رخ می دهد و این به معنای به تضاد رسیدن با هسته مرکزی این عشق است، عشقی که حتی در جنبه جسمانی و غریزیش منجر به اشد عذاب می شود و لذا ناتوانی های جنسی به انواع متفاوتی را موجب می شود و همین امر خود موجب بدبینی ها و زجر ها و بدگمانی ها و اتهامات بر علیه یکدیگر است که زمینه انحرافات و چه بسا خیانت جنسی را هم فراهم می سازد. یعنی عشق پایین تنه‌ای بر علیه پایین تنه فعال می شود. از این منظر آن تناب که بر گردن مرد و به دست زن است همان بند تنبان است. 41. عشق جنسی هرگز امکان توسعه و تعالی و رشد ندارد، یعنی هرگز نمیتواند به عشق قلبی و تفاهم و وحدت فکری برسد و بلکه هرچه به پیش می رود تضادهای فکری و سوء تفاهمات عاطفی را توسعه و شدت می بخشد و همه آن اموری که روزی عوامل مشترک زندگی زناشویی به حساب می آمد اینک عوامل تضاد و تفرقه و جنگ است. 42. اصولاً هرچه که ازدواجی با مشترکات نفسانی بیشتری پدید آمده باشد به تضادهای بیشتری منجر می شود، یعنی مشترکات خود موضوع اختلاف می شوند، زیرا اشتراکات و تفاهمات مشترک زمینه خودپرستی های شدیدتری هستند
و لذا به نبردی شدیدتر منجر می شوند. زیرا آنکه همسر نامیده می شود ذاتاً رسالت دارد تمامیت تو را بر سرت بشکند. پس هرچه که اشتراکات و تفاهمات بیشتری در میان باشد، حربه های بیشتری در طرفین وجود دارد و لذا عمر ازدواج های خارج از اشتراکات نژادی و طبقاتی و فرهنگی و حرفه‌ای و سلیقه‌ای و اعتقادی به مراتب بیشتر است. همسر هر کسی هرچه که شباهت‌های کمتری با او داشته باشد تفاهم و دوستی بیشتری دارد و اسباب جنگ کمتر است. 43. نیاز جنسی که علت العلل غریزی ازدواج است به معنای واکنش بدن برای رهایی از خویشتن است که به معنای گریز از تنهایی می باشد. گریز از تنی بدون روح، زیرا رابطه جنسی عین هماغوشی تن با روح است. 44. آدم بی حوا مثل تن بی روح است و حوا بدون آدم مثل روح عریان و بی تن و بی خانه است، روحی ناامن و بیقرار و پریشان. آدم بدون حوا مثل خانه‌ای بی صاحب است و حوا بدون آدم مثل آدمی بی خانه و آواره است. حوا برای آدم به مثابه معنا و روح و هویت است و آدم برای حوا به مثابه امنیت و حراست است. حوا معنای وجودی برای آدم است و آدم هم ماده وجود حواست. 45. حوا از آدم امنیت دنیوی و مادی می‌خواهد و نهایتاً پول می‌خواهد و آدم از حوا امنیت معنوی و حمایت عاطفی و روحانی می‌خواهد و این مبادله ماده و معناست. حوا معنای وجود است و آدم هم ماده وجود است. این دو به مثابه ماده و معنای وجود انسان هستند. حوا نظر به جیب آدم دارد و آدم نظر به خود حوا دارد. آدم خود حوا را می‌خواهد ولی حوا درآمد و خواص مادی آدم را می‌خواهد. 46. به همین دلیل زن پولدار که نیاز مادی نداشته باشد و امنیت دنیویش تأمین باشد نیازی به ازدواج در خود نمی بیند. نیاز به ازدواج برای آدم یک نیاز روحانی است ولی برای حوا نیازی جسمانی و معیشتی است. 47. پس از تأمین نیاز دنیوی برای حوا نیاز برتری پدید می آید که نیاز به محبوب بودن و پرستیده شدن است، یعنی وجود مردی که مستمراً نازش را بکشد و او ناز کند و این نیاز معنوی و روحی حوا به آدم است که متعاقب بی‌نیازی مادیش پدید می آید. 48. ناز بزرگترین راز وجود زن است و غیر منطقی ترین خصیصه وجودی او در رابطه با مرد است، منتها مردی که او را دوست داشته باشد. ناز محصول عشق مرد به زن است و آن بدین معناست که زن می‌خواهد در قبال مردی که عاشق اوست ادعا و احساس بی‌نیازی و خدایگونگی داشته باشد و لذا مرد برای برآورده کردن نیازهای مادی و جنسی زن بایستی منتش را بکشد و زن به صورت لطفی به مرد خدمات او را بپذیرد. 49. عشق مرد به زن موجب پیدایش احساس و باور خدایی در زن می شود و این مسئله عرصه ظهور ناز اوست. 50. ناز زن به معنای خلع مسئولیت و سلب وظیفه نمودن او از خویشتن در قبال مرد است و این همان راز خوشبختی زن و احساس سعادت او در زندگی است و قلمرو پیدایش جنون و کینه و عداوت بین زن و مرد است که نهایتاً به خیانت و فروپاشی رابطه می انجامد. 51. ناز زن واکنش عشق یک مرد است و به مرد چنین می گوید: اگر راست می گویی مرا چون خدا پرستش کن. و این قلمرو به ظهور کفر آشکار در رابطه آدم و حوا می باشد
همانطور که این واقعه در بهشت ازلی موجب ارتکاب آگاهانه آدم به گناه شد که نهایتاً موجب خروج هر دو از بهشت گردید. 52. برای زن ناز کردن لذت بخشترین وجه از رابطه او با مرد است و برای مرد هم در مرحله نخست این ناز کشیدن امری به غایت لذت بخش و شهوتزا می باشد، ولی به تدریج به عذاب کشیده می شود و رابطه دچار جنون و شیطنت و تباهی می گردد. 53. شهوت افسار گسیخته در مرد تماما محصول ناز زن می باشد، چه در خانه و چه در بازار. آنچه که مفاسد اخلاقی بین زن و مرد را پدید می آورد و قلمرو پیدایش روسپیگری است، همانا ناز زن است. 54. ناز زن همان واقعی ابلیس زدگی زن است و زن بدین طریق ابلیس نفس خود را به مرد منتقل می کند. 55. ناز زن در عرصه عمل و رفتارش چیزی قابل توصیف منطقی و فرمالیستی نیست و همان چیزی است که عشوه‌گری نامیده می شود. 56. ناز را می توان نوعی انرژی و یا رفتار و هویت انرژیک جنسی شهوانی دانست که در واقع دال بر رسوخ و حضور ابلیس در زن است، ولذا بایستی ناز زن را هویت و انرژی ابلیسی او دانست. 57. مردان هرزه و بزهکار و زنباره در زن فقط به جستجوی ناز او هستند و خود این نگاه در زن مولد و محرک ناز است. 58. آنچه که شیطنت زن و مکر و کید عظیم او نامیده می شود همان ناز است که هزاران تو دارد که به انواع مکر و بازی خودنمایی می کند و نهایتاً خود زن را دیوانه می سازد و از کنترل و اراده خارج می کند و این همان روسپی صفتی اوست. 59. زنان روسپی قربانیان ناز خود هستند، یعنی قربانیان ابلیس. 60. ناز زن همان اراده به پرستیده شدن زن است، یعنی دعوی خدایی و ادعای بی‌نیازی در قبال مرد. 61. زن با نازش میگوید من هیچ نیازی به تو ندارم، پس بیا ناز و منت مرا بکش تا به تو اجازه دهم تا نیازهای مرا برآورده سازی، زیرا این تویی که نیازمند برآورده ساختن نیازهای منی. 62. زن با ناز کردنش علاوه بر اینکه مردش را دچار جنون جنسی می کند، خود نیز دچار شهوت افسار گسیخته می شود و آنگاه که دیگر مردش از ناز کشیدن خسته شد، او به انحرافات اخلاقی دچار شده و چه بسا به سوی خیانت و زنا می رود و این عذاب ناز اوست. 63. ناز دیگری در زن وجود دارد که می توان آن را ناز برحق نامید که مختص زن مؤمنه و با تقوا و معرفت است و آن عین عصمت و تقوا و خویشتن‌داری است در قبال عشق مردش. این ناز به معنای مهار نمودن امیال و خواهش‌های خود در قبال مرد محبوبش می باشد که پاسخی به عشق مرد است که به صورت خویشتن‌داری و انجام وظیفه و تمکین بروز می کند. این ناز ضد ناز است و حاصل جهاد زن در قبال ناز ابلیسی می باشد. 64. آنچه که زن را در قبال مرد محبوبش دچار عقده و کینه می کند و نهایتاً عشق مردش را از دست می دهد همانا ناز است، زیرا مرد قادر نیست برای همیشه و مستمراً به نازهای او پاسخ دهد و لذا نازش بر سرش می شکند و او را هیچ و پوچ و افسرده می سازد که افسردگی جنسی و بسیاری از امراض ویژه زنانگی حاصل ناکامی در قبال ناز است. 66. تمارض نیز یکی دیگر از واکنش زن در قبال ناز ناکام خویش است که بدین طریق بتواند به شیوهی دیگر مرد را به ترحم و نازکشی بکشاند. این تمارض گاه به راستی تبدیل به انواع امراض جسمی و روانی
و جنسی می شود که عذاب مکر اوست. 67. دین و معرفت و عصمت و سعادت زن چیزی جز حاصل جهاد او بر علیه ناز خودش نیست. 68. چون مرد غریزتاً زن را دوست دارد و تسلیم امیال اوست، پس اگر زن هم متقابلاً مرید اراده مردش نباشد، این رابطه به تباهی و انهدام می رود. این همان واقعه ولایت متقابل زناشویی است که موجب تعدیل و عدالت در رابطه می شود و خانواده را بر حقش استوار می سازد. 69. مرد باطناً مرید زن است و زن بایستی ظاهراً و در امور دنیوی مرید مرد باشد و این کل حقوق فطری زندگی زناشویی است که اگر رعایت نشود منجر به نابودی خانواده می شود. 70. زن بر دل مرد ولایت و فرمانروایی دارد و مرد هم باید بر اندیشه و اعمال زن ولایت داشته باشد و این تنها حق رابطه زناشویی است که رعایتش باعث سعادت و عدم رعایت آن موجب شقاوت و تباهی است. 71. دعوی عشق آدم به حوا و امتحان حوا درباره این ادعا محور همه مناقشات اسرارآمیز رابطه زناشویی است که اصولاً به ندرت بر زبان می آید و از اسرار مگوی این رابطه است تا آنجا که آدم ادعایش را پس می گیرد و زان پس انتقام حوا آغاز می شود. 72. حوا درباره عشق آدم تردیدی ندارد، ولی می‌خواهد از این عشق سوء استفاده کند و بر جای خدا بنشیند، ولی به ناگاه دیگر عشقی در میان نیست و این عذاب حواست و حسرت ابدی او درباره حماقتش. 73. حوا میگوید اگر راست میگویی باید مرا به خاطر خودم دوست بداری و نه به خاطر خودت و طلب امیال و شرایط خودت، و این طلب عشقی مطلق و بی قید و شرط است و در واقع ادعای خدایی است.